با سلام و درود به همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 69مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. اخبار هفته گذشته بیشتر حول محور نفت و فساد میچرخید. در برنامه این هفته ابتدا به یک موضوع خیلی مورد توجه میکنیم، بعد اثرات آن را بررسی میکنیم و از آنجا به سراغ موضوع فساد حکومتی و سخنرانی 2 هفته پیش رئیس جمهور منتخب در همین زمینه میپردازیم و در انتهای برنامه پای صحبت‌های قاضی القضات کشور راجع به افتضاحات در آمریکا می‌نشینیم. یکی از موضوعاتی که خیلی توجه منابع خبری رو در 1 هفته گذشته به خودش جلب کرده بود، همانا موضوع قیمت نفت بوده. کاهش قیمت نفت، کاهش بهای نفت، سقوط آزاد قیمت نفت. قیمت جهانی نفت به پایین‌ترین حد در 5 سال گذشته رسید. قیمت هر بشکه نفت ایران به حدود 57 دلار رسیده. کاهش قیمت نفت. البته اون موقع که هنوز قیمت نفت ایران به کمتر از 57 دلار نرسیده بود، سخنگوی دولت با یک منطقی ثابت کردن که این کاهش هیچ تأثیری نداره. قیمت هر بشکه نفت خام تو بازارهای جهانی تو نیمه اول امسال 104 دلار بود، در حالی که در قانون بودجه ما 100 دلار پیش بینی کرده بودیم. پیش بینیمون اینه که به طور متوسط نیمه دوم 82 دلار بشه. این رو اگر جمع بکنیم، این 82 دلار رو با اون 104 دلار میشه 186 دلار. به 2 تقسیم بکنیم میشه 93 دلار. حدود 7% نسبت به اون 100 دلاری که پیش بینی کرده بودیم کمتر است. توجه کردین؟ بر اساس پیش بینی اینا اون موقع حدود 1 ماه پیش 7% کم بوده بودجه داشتیم. اما حالا که این عدد به 57 دلار رسیده، این 57 دلار رو با اون 104 دلار جمع میکنیم، به 2 تقسیم میکنیم، میرسیم به عدد حدود 80. یعنی 20% کم بوده بودجه داریم تا الان. البته چون قیمت نفت قراره از اینم پایین تر بره برخلاف پیش بینی اینا. این شد که همین موضوع موجبات واکنش‌های شنیدنی رو از مقامات کشور فراهم آورد. اول خود همین آقای نوبخت. ما فکر میکنیم سال 94 سال عادی نیست، سال به نسبت سختیه. هیچ کدوم ما اظهار نمی کنیم که همه چیز آرومه، ما چقدر خوشبختیم، هیچ مشکلی تو کشور وجود نداره. سراسر مشکل داره، منتها به جای این که آدم کوچولوی سریال گالیله باشیم که ما شکست میخوریم، ما نمیتوانیم و نمیشود، ما اعتقاد داریم که ما میتوانیم. نوبخت جان، گالیله ستاره شناس بود. اون آدم کوچیکه مربوط به سریال گالیور میشد. بگذاریم. پس با اینکه سال به نسبت سختیه، اما شما معتقدین که میتوانید. چجوری وقت؟ من خیلی قاطعانه عرض میکنم منابع داخلیمون اونقدر هست که اگر نفت رو هم از اقتصادمون جدا بکنیم، هرچند برامون سختی هایی خواهد بود، ولی کشور قابل اداره هست. پس منابع داخلی داریم، یعنی یک تولیدات داخلی داریم که پول اون میتونه جایگزین پول تولید نفت بشه. اما نظر رئیس مجلس، شرایطی که ما امروز الان هستیم با وضعیتی که در نفت به وجود اومده با 6 ماه پیش متفاوت است. همین الان بودجه‌ای که دولت داده با وضعی که الان نفت داره متفاوت است. یعنی قیمتی که دولت برای نفت در بودجه در نظر گرفته با قیمت واقعی نفت فاصله داره. اما این موضوع چرا انقدر اهمیت داره که رئیس مجلس در یک تریبون عمومی اونو مطرح میکنه؟ چون همین بیماری اتکا به نفت در بودجه وجود داشته، یه بیماری مستمری هست. خب یک شرایطی است که اضطراراً ما باید کارهای دیگه انجام بدیم که وضع کشور سامان پیدا کنه. خب پس این یک بیماریه. البته اون موقع که نفت رو بشکه 120 دلار میفروختیم به این فکر نیفتاده بودیم که این یک بیماریه ها، به فکر علاجش هم نبودیم. اما الان که قیمت نفت به زیر 57 دلار رسیده، به این نتیجه رسیدیم که این یک بیماریه. یعنی در تمام این 35 سال گذشته با پول نفت ایرانیان هر کاری انجام شد که هیچ ربطی به منافع ایرانیان نداشت غیر از سرمایه‌گذاری در جاهای لازم. یعنی مثلا به حزب الله لبنان کمک شد، ولی در همین صنایع نفتی سرمایه‌گذاری نشد که الان بتونیم تولید نفتمون رو بالا ببریم. زری و گنبد طلا برای زیارتگاه‌ها در عراق ساخته شد، ولی در پالایشگاه‌ها سرمایه‌گذاری نشد که الان وارد کننده بنزین نباشیم.
به حوثی‌های یمن کمک شد، ولی در کشاورزی سرمایه‌گذاری لازم انجام نشد که الان وارد کننده گندم نباشیم. اما چون میخوایم مثبت باشیم به این حرفا توجه نمی‌کنیم و برمیگردیم به همون صحبت‌های آقای نوبخت که میگفت من خیلی قاطعانه عرض میکنم منابع داخلیمون اونقدر هست که اگر نفت رو هم از اقتصادمون جدا بکنیم هرچند برامون سختی‌هایی خواهد بود ولی کشور قابل اداره هست. ما هم خیلی قاطعانه میریم به سراغ منابع اصلی پول و اقتصاد در داخل کشور که همون بانک‌ها باشن. بانک‌ها و مؤسسات مالی بستر تولید جرم. جعفری دولت‌آبادی با طرح این سوال که چرا بانک‌ها بستر تولید جرم شده هم گفته یکی از جاهایی که باید در دستور کار جدی قوای سگانه قرار بگیره خشکاندن بستر جرم در دستگاه‌هایی که پول رو در اختیار دارن. بستر تولید جرمه. چه جرمی؟ فساد مالی. یعنی در نظام مقدس تحت حاکمیت ولی امر مسلمین جهان بانک‌ها که اتفاقا اسلامی هم اداره میشن تبدیل شدن به بستر فساد مالی. این رو صهیونیست‌ها یا عوامل استکبار جهانی نمیگن. یکی از مقامات عالی رتبه قضایی که اتفاقا جای مهر عبادت هم روی پیشونیش خود نمایی میکنه میفرمایند متاسفانه برخی از بانک‌های ما خودشون بنگاهدارن، خود از مردم پسنداز مردم رو میگیرن توی یه قلکی جمع میکنن، بعد یک شرکت خودشون درست میکنن، با اون شرکت میرن مسکونی میسازن، تجاری میسازن، چیکار میکنن؟ خب این که نشد. اتفاقا شده. بیشتر پورشه ها و مازاراتی هایی که بالای شهر تهران ویراژ میدن یا ویلاهای میلیاردی توی لواسون یا پنتهاوس های بالای شهر تهران از همین راه شدن. حالا یه عده‌ای کنار خیابون شب رو به صبح میرسونن یا بعضی وقتا هم نمیرسونن، مهم نیستش که اینم از موهبات عدل علیه. این علی مردم انقلاب کردند برای اینکه کشور از فساد پاکسازی شود. مردم انقلاب کردند تا هیچ مفسدی بر صندلی حکومت و ریاست تکیه نزنه. بله، مردم برای خیلی چیزای دیگه انقلاب کردن. این بخشی از صحبت‌های 2 هفته پیش آقای روحانی در همایش مبارزه با فساد بود. آقای روحانی در این مراسم صحبت‌های جنجالی زیادی فرمودند، اما قبل از اینکه به ادامه صحبت‌های ایشون بپردازیم ابتدا گوش فرا می‌سپاریم به پیام آقای بزرگ که در افتتاحیه این مراسم خوانده شد. مطلبی که آقا نوشتن اینه: بسم الله الرحمن الرحیم. نفس اهتمام آقایان به امر مبارزه با فساد را تحسین می‌کنم، لکن این سمینار و امثال آن بناست چه معجزه‌ای بکند. یعنی اصلا برای چی میخواین همچین همایشی برگزار کنین؟ این همایش معنیش اینه که اینقدر در کشور تحت حاکمیت ولی امر مسلمین جهان فساد داره موج میزنه که باید براش همایش برگزار کنیم. اما با وجود این اعلام عدم رضایت آقای بزرگ از برگزاری این همایش، اونم چند روز قبل از برگزاری این همایش برگزار شد. یا مسئولین میدانند و در برابر فساد نمی ایستند، پس خود آلودند، پس کل نظام و انقلاب زیر سؤال است. یا آن که نمیدانند و یا اگر میدانند ناتوانند در مبارزه، پس دولت اسلامی یک دولتی ناکارآمد است. البته آقای روحانی منظورشون این بود که مردم ممکنه اینجوری فکر کنن که درست هم حد زدن. یعنی هر کسی اگر فکر کنه به همین نتیجه میرسه. مگر امکان داره در جامعه فساد باشد، کار اداری با رشوه حل و فصل شود، طبقات ساختمان با رشوه مرتفع تر شود، آنچه به عنوان مزایده و مناقصه مطرح می شود روی پرده و پشت پرده ای داشته باشد؟ مردم از این حکومت راضی‌اند؟ از این دولت راضی‌اند؟ جواب این سوال که کاملا مشخصه. اما چرا در نظام مقدس تحت حاکمیت ولی امر مسلمین جهان کار اداری با رشوه حل و فصل می شود، طبقات ساختمان با رشوه مرتفع می شود، مناقصه و مزایده پشت پرده و روی پرده دارد؟ فساد هست در جامعه ما متاسفانه،
پس برای اینکه در جامعه ما فساد هست متاسفانه، یعنی بیشتر در همون بخش حکومتیش و حاکمینش. خب حالا چرا این فساد به وجود اومده؟ خود انحصار عامل فساده. بزرگترین فساد از رانت اطلاعاتی شروع میشه و آغاز میشه. با تجمیع قدرت در یک نهاد فساد درست میشه. انحصار، رانت اطلاعاتی و تجمیع قدرت، یعنی جمع شدن قدرت در یک نهاد. چه نهادی میتونه تمام این خصوصیات رو داشته باشه؟ شما اگر اطلاعات رو، تفنگ رو، پول رو، سرمایه رو، سایت رو، روزنامه رو، خبرگزاری رو، همه رو جمع کردی در یک نهاد، ابوذر هم باشه فاسد میشه، سلمان هم باشه فاسد میشه. اطلاعات، پول، سرمایه، سایت، روزنامه، خبرگزاری و تفنگ. هم میدونن که کدوم نهاده که پول و سرمایه و خبرگزاری و سایت و تفنگ داره. یعنی کلا این تفنگ معما رو برای همه حل کرد که منظور آقای روحانی کدوم نهاده. اشکال داره کار ما، اشکال داره، ما اشکال رو باید رفع بکنیم. پس اشکال داره که سپاه همه چی در اختیار داره. شما هم میخواین این اشکال رو رفع کنید. بفهمین رفع کنیم. همین دولت 11 که خب در ابتدای شروع کار این دولت یک ابهاماتی در مورد ورود سپاه به صحنه‌های اقتصادی و سازندگی بود. ابهاماتی وجود داشت، اما بعد از اینکه دولت مستقر شد و پیمانکارهای اجرایی را ارزیابی کرد، امروز خود همین دولت هم در واقع به شدت نیازمند ورود و ادامه کار سازندگی سپاه تو این عرصه ها هست. پس این دولت هم به شدت نیازمند کار سازندگی سپاه در این عرصه ها هست؟ یعنی این دولت هم توجیه شد. آقای سردار جعفری در ادامه همین کنفرانس مطبوعاتی از خبرنگار ایرنا که متعلق به دولت اختصاصا خواستن که یک سوال اختصاصی ازشون بپرسه، بدین ترتیب که در جریان گمانه‌زنی‌های رسانه‌های خارجی، البته مبنی بر اینکه منظور رئیس جمهور در اظهارات اخیرش در یکی از همایش‌ها سپاه پاسداران بوده یا نه، گفتن که نه، منظور رئیس جمهور سپاه نبوده. یه نهاد دیگه‌ای که تفنگ داره، سرمایه داره، پول داره، سایت داره، خبرگزاری داره بوده. مدیر عاملی که میاد دوست داره 5 تا بازیکن رو که مورد وثوق خودشه، دوست خودشه، رفیق خودشه، بدون اینکه این توانمندی افراد رو بسنجه، خب میاره در باشگاه و همین باعث بروز فسادهایی شده. اینجا در کمیسیون اصل 90 مجلس پرونده های فساد در فوتبال روی میز بود. فساد مالی، تبانی، شرط بندی، رشوه و جعل کارت های پایان خدمت از فسادهای فوتبال ماست. این یه نمونه کوچیک اما ملموس از گلکاری بر بچه‌های مخلص سپاه بود. یعنی از وقتی که پای بر بچه‌های ولایت مدار سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به باشگاهداری باز شد، این شد وضع فوتبال ما. و اینی که الان شنیدین نتیجه فعالیت 10-15 سالی به همین بچه‌های مخلص سپاه بود در عرصه باشگاهداری البته. اما خب منظور آقای روحانی سپاه پاسداران نبود در اون سخنرانی. اگر تفنگ و پول و روزنامه و سایت و تبلیغات همه یه جا جمع شد، حتما فساده، شک نکنید. ما شک نداریم، اما سردار جعفری از جانب شما گفت منظور شما این نبوده. آقای روحانی در این سخنرانی سخنان کلیدی دیگه‌ای هم داشتن. بالاترین مقام کشور ما، یعنی مقام معظم رهبری که فقیه عادل هست، باز هم قانون اساسی آمده یک مجلسی رو درست کرده در کنار رهبری که بتونه در یک شرایطی رو صفات رهبری نظارت بکنه. بله، مجلس خبرگان رهبری که رئیس سابقش با حفظ منصب چندین ماه در کما بود به خاطر مرگ مغزی، و همین نشون میده که این نهاد چقدر نظارتش روی صفات رهبری مؤثره. چرا این کار کرده قانون اساسی؟ اونم زمان امام این کار رو کرده. در زمان امام با اون عظمت در حضور امام مجلس خبرگان رهبری و این نظارت درست شده، این اصول قانون اساسی، و امام اینو امضا کرده. آها،
یعنی همون موقعی که آقای بزرگ اینجوری میشستن کنار امام با اون عظمتش، امام خودش اینو امضا کرده و دیگه کسی هم مقام دینی و معنویش از امام با اون عظمتش که بالاتر نیست. پس مجلس خبرگان رهبری میتونه تحت یه شرایطی به رهبری نظارت داشته باشه. چرا؟ به خاطر اینکه هر قدرتی که در کشور بر روش نظارت نباشه مشکل پیش میاد. ما باید نظارت در هر موردی به حسبه براش راه درست کنیم، نظارت بکنیم تا فساد ایجاد نشه. البته همه میدونن که فساد ایجاد شده، اما چرا آقای روحانی وسط همایش فساد یا فساد که رهبری با برگزاریش زیاد موافق نبود یه دفعه میزنه به صحرای رهبری و راجع به نظارت بر رهبری صحبت میکنه؟ بهترین راه اینه که سر دشمنو به سنگ دشمن بکوبی. یکی دیگه از صحبت‌های کلیدی آقای روحانی در این سخنرانی راجع به یک رسانه‌ای بود. بیاییم در زمینه نهی از منکر، امر به معروف. چرا یک رسانه تهمت میزنه؟ یعنی منکر آشکار. چرا برخورد نمیشه؟ چرا یک رسانه ای یک قوه‌ای رو حجو میکنه، استهزا میکنه و باش برخورد نمیشه؟ چرا یک رسانه ای یکی رو بزرگ میکنه، یکی رو خوار میکنه برای اهداف آیندهش؟ چرا باش برخورد نمیشه؟ برای اینکه سردبیر اون رسانه نماینده آقای بزرگ در رسانه هاست. هم فهمیدن که منظور آقای روحانی کدوم رسانه بود. اما از صحبت‌های کلیدی دیگه آقای روحانی میشه به درخواست ایشون از مردم اشاره کرد. مردم باید بدانند اگر خودشون نیستند، خودشون فریاد نزنند، خودشون به صحنه نیان، خودشون فداکاری نکنند، موفقیت ما در حد لازم و حد کافی نخواهد بود در امر مبارزه با فساد. باز انداختین گردن مردم بیان مطالبه کنن. خب مردم میان مطالبه میکنن، نظام مقدس سرکوبشون میکنه، شما هیچ کاری براشون نمیکنی که. این آقا بهمن احمدی عمویی به دلیل گوشزد کردن همین فساد اقتصادی در دوره رئیس جمهور منتخب قبلی که نظر رهبری بهش نزدیکتر بود 5-6 سال از عمرشو در زندان گذرون. یه نمونه دیگه ایشون هستن. لطفاً به این عکس خوب نگاه کنید. آقای محسن رحمانی هستن که به جرم بالا گرفتن عکس آقای موسوی در یکی از همایش‌های انتخاباتی شما آقای روحانی به 7 سال زندان محکوم شدن. 7 سال زندان برای بالا گرفتن یه عکس، اونم عکس نخست وزیر برگزیده امام با اون عظمتش. خدا نکنه خدا نکنه خدا نکنه یه وقتی فساد به قوه قضاییه برسه، اون که هیچی، اون که دیگه نمکه. وای به وقتی که بگندد نمک دیگه، حالا اونجا که انشالله نمیشه هیچ وقت. شما میدونین که شده، بدجوری هم شده. یعنی تمام این رشوه‌خواری‌ها، زمین‌خواری‌ها، صنعت‌سازی‌ها و انحصارها و غیره زیر چشم همین نمک اتفاق میفته. بعد از آقای روحانی رئیس همین قوه قضاییه سخنرانی خودشون رو آغاز کردن در این همایش. مشکل اساسی امروز و در این نقطه‌ای که ایستادیم اراده تام و اراده قوی و مستحکم در برخورد با مفاسد هست و در پیشگیری از اونها از ناحیه مسئولانی که وظیفه دارند و اختیار این کار رو دارند. بله، مشکل اینه که اراده لازم برای برخورد با فساد نیست. یعنی عذر بدتر از گناه. این آقایون یه جوری راجع به فساد در این کشور حرف میزنن انگار خودشون هیچ پست و مسئولیتی در این کشور نداشتن و ندارن، یا اصلا دارن راجع به کشور دیگه صحبت میکنن، یا راجع به دوره قبل از انقلاب دارن صحبت میکنن. یعنی چه اراده لازم برای برخورد با فساد نیست؟ خب این کارنامه خودتونه دیگه. کارنامه قوه قضاییه در محاکمات طولانی و در موارد متعدده برخورد با فساد روشن هست. روشن؟ مخصوصا از وقتی شما آمدین روشن‌تر هم شده. تمام دادگاه‌های علنی پوشش خبری درستی نمیگیره
و بعضی از دادگاه هم اصلا علنی برگزار نمیشه، یعنی حتی خبرنگارها رو هم داخل راه نمیدن. متهمان معلوم الحال هم رمزی صدا زده میشن، مثل میمه یا بیزه. و با اینکه حدود 1 سال از مسجل شدن اتهام همین بیزه میگذره، تا حالا هنوز هیچ دادگاهی براش برگزار نشده. درست مثل همون برادر دکترتون که متخصص حقوق بشر هستن و برای پرونده زمینخواریشون تا حالا هیچ دادگاهی برگزار نشده، صداش هم در نمیارید. یا اون یکی برادر کوچیکترتون که فیلم باجگیریش هم در اختیار هست و هیچ پرونده‌ای براش تشکیل ندادین. یه قاضی فاسدی یه وقتی پیغام داده بود که من یه حرف فوق سری دارم، میخواست بیاد معامله کنه به خاطر فسادش، به هیچ وجه اجازه بهش ندادم و البته رفع کارهایی کرد و حالا بعضی هم شاید مطلع باشید. آهان، این قاضی فاسده میخواسته شما باش کنار بیای، بر همینم رفته پرونده‌های برادرتون رو کرده چون باش کنار نیومدی. اما شما هم میخواستی به واسطه برادرت تو بخور سازمان تامین اجتماعی شریک بشی شیطون، اونم شما رو بازی نداد. اما شما آقای لاریجانی یا دستگاه تحت نظرتون هوای همین قاضی فاسده هم داشتین. یعنی در پرونده کهریزک که ایشون مسئول قتل 4 انسان بوده حداقل، ایشون رو به پرداخت 200,000 تومان دیه محکوم کردین. یعنی دیه یک کفتر هم از این بیشتر بود. و البته حکم انفصال دائم از خدمات دولتی که شامل محافظای دولتی ایشون نمیشد. این همه انسان‌های وارسته در دستگاه‌های اجرایی هستند، در دستگاه قضایی هستند، در مجلس هستند، انسان‌های متدین و مشغول کار هستند. چرا ما این همه سیاه‌نمایی بکنیم؟ یعنی همه اینایی که تا الان من گفتم سیاه‌نمایی بود راجع به ایشون در این سخنرانی کلا سوزنشون روی 2 کلمه سیاه‌نمایی و یک جمله اراده لازم نیست گیر کرده بود و سعی زیادی داشتن که سخنران قبلیشون یعنی آقای روحانی رو که خیلی کلیدی بود ماسمالی کنن. اما از همه اینا جالبتر سخنان چند روز پیش ایشون راجع به نقض حقوق بشر در آمریکا بود. قتلی که در پلیس آمریکا در خیابان‌های آمریکا انجام داد، تبرئه او به این کیفیت واقعا یه افتضاحی است برای دستگاه قضایی آمریکا. بله، واقعا افتضاحی بود برای دستگاه قضایی آمریکا. چون آدم از دستگاه قضایی آمریکا که مبتنی بر دستورات الهی نیست و تحت حاکمیت ولی امر مسلمین جهان اداره نمیشه توقع بیشتری داره، ولی از دستگاه قضایی نظام مقدس نه. برای همین هم برای قتل ندا آقا سلطان، اشکان سهرابی، سانه ژاله و محمد مختاری و 10 نفر دیگه که در خیابونهای شهر توسط شلیک مستقیم نیروی انتظامی همون پلیس کشته شدن و اصلا براشون هیچ دادگاهی هیچ وقت برگزار نشد، افتضاح به حساب نمیاد. حداقل تو دستگاه قضایی افتضاح آمریکا برای اون قاتل یه دادگاهی برگزار شد. همین افتضاح اخیری رو که در آمریکا رخ داد، هم در بحث گزارشی که به سنا داده شد در مورد شکنجه سیاه و هم دفاعی که عده‌ای کردند، آقای دیکچنی در صحبتی دفاع کرده از دستور بوش برای شکنجه، گفته ما افتخار میکنیم به کاری که CIA کرده. واقعا چه افتضاحی! شکنجه، اونم برای کسایی که در دادگاه مجرم شناخته شدن و به زندان افتادن، خیلی افتضاحه. ولی اگر یه جوونی رو بدون محاکمه در هیچ دادگاهی غیر قانونی دستگیرش بکنن و زیر شکنجه به قتل برسوننش، افتضاح نیست. میدونید چرا؟ چون دولت اونا استکباریه و نظام ما مقدسه. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم برنامه این هفته را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیداری بعد، خدا نگهدار و شب و روزتان خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.